به نام خدا. سلام درود دوستای عزیز، در هر جایی که هستید خوشحال باشید، آرام باشید، سرحال باشید. یک ویدیو جدید از ما دوباره خوش آمدین. در نوبت زهراست. دوستا سلام و همگیشون بخیر، امید که جور صحتمند باشین. تمامشون را خوش آمدید میگیم در امروز نه ویدیو خود. امروز میخواهید در یاد جاغوری بلدش میک بولانی پختن بلی دیدگو دخواشه البته. امروز گشته اینجا دونه خوب جای پیدا کردیم. بلدش من اینجا دوتش مونده دو دگاه چیز پخته بودی. قد از مو باشید دیگه. تو نشترس ما سرخم در آقا کمی چینه درا زرد من سرخم دانه افسوس باج بلنده تا اشتایی روغل خیتان سیرا بیدبارم که خدا میجورده حال دیم بود تاوا کنیم سخت میده تاوا خیش دیدگو بربر نمکنی نه تاوا سخته
شام ساعت مثلا کیر پخته که جایشون خالی بینه زیاد پخته گره نکه کم پخته گره پیش گره مثلا سرایشتم مال در خورده خوب چنده خوب چوبوی بلیک دیگه بردم رد دستای نه کیر پخته که کم کم سخته مثل خیلی نودستیه بعد از یک سالات تازه داتیش پخته که زنفانی آردیم آباد نه اون فتا بلدش مختم بیادم میگرده خیلی اینجی در دو دورده گوشته که گرم باید مخیل گجاش خالی بستم یک دفعه مزهش رو مزم نیک چطورم بویم ده یا خوب شد دود مزم دیانه هم دود بوی میده خوب شد دود مزم باید که دوستا مود خوبش خوش مزم ده دیگه جایش خالی ممکن مخرج جایش خالی او دانش مرجمرم می تا برنامه های بعدی که خداحافظ دستایی بود برنامه امروز